حکایت دختران قوچان. بیاین در مورد یکی از روایت‌های فراموش شده تاریخ با هم دیگه صحبت کنیم. یک کتابی با این عنوان وجود داره که افسانه نجم آبادی اون کتاب رو نوشته. حالا اگر شما کتاب رو گیر آوردین که چه بهتر، ولی اگر کتاب رو گیر نیاوردین من PDF رو توی کانال تلگرامم گذاشتم، از اونجا میتونین راحت دانلود کنین و بخونیدش. کتابش متاسفانه توی تاقچه و فیدیبو موجود نیست. این کتاب داره دست میذاره روی یکی از وقایع تلخ تاریخی که خیلی هم اثرگذار بوده به لحاظ فرهنگی و سیاسی، ولی چون یک تاریخیه که مربوط به زنانه خیلی شیک تحریف و فراموش شده. کلا خیلی‌ها به روی مبارک نمیارن که این اتفاق افتاده. من خیلی دوست داشتم که یه سری اطلاعات دقیق تاریخی در مورد این کتاب بهتون بدم. متاسفانه من کتاب رو چاپی نداشتم، برای همین من نکاتش رو از توی گوشیم براتون میخونم، جاهایی که توی گوشیم نوت برداری کردم موقع خوندن این کتاب. اوایل قرن 20 توی ایران خیلی اوضاع عجیب غریب و در هم بر هم بوده. به لحاظ سیاسی خب ثبات درست درمونی وجود نداشته. مردم از شدت استبداد و ظلم و ستم دادشون در اومده بوده که آقا این چه وضع زندگیه برامو درست کردین. از اون طرف هم حالا به واسطه یه سری موجهای انقلاب‌های آزادیخواهانه که توی دنیا شروع میکنه به شکل گرفتن و به واسطه نهضت ترجمه و خب یه سری ادبیاتی از اروپا و از شوروی ترجمه میشده و وارد ایران میشده، همینا باعث شده بود که طرز تفکرهای جدید و جنبش‌های جدیدی هم توی ایران شروع کنه به شکل گرفتن. کلاً دوره خیلی باحالیه. من در موردش کمتر میدونستم و الان خیلی خودم مشتاق شدم که در مورد اون بازه تاریخی ایران بیشتر بدونم. بهار سال 1284 یک اتفاق خیلی هولناکی توی قوچان میفته. توی قوچان و بجنورد. توی این ماجرا ترکمان‌ها ماه رمضان حمله میکنن به بجنورد و زنان باشخانلو رو به اسارت میگیرن. ایشالله که درست گفته باشم اسمش رو. منطقه‌ای که تحت حکمرانی سالار افخم بوده. تو اون موقعیت هر از گاهی گاه و بیگاه ترکمان‌ها حمله می‌کردن و کلاً حمله گاه و بیگاه ترکمان‌ها یکی از بدبختی‌های دائم حکومت قاجار بوده. توی صفحه 74 کتاب گفته شده که توی اون حمله‌ای که بهتون گفتم 1000 ایرانی به اسارت گرفته شدن و به عنوان برده فروخته شدن. میگن انقدر این آمار زیاد بوده که بعد از این حمله و بعد از اینکه این ایرانیان به عنوان برده فروخته میشن توی قسمت آسیای مرکزی قیمت برده افت پیدا میکنه. اون موقع بردهداری و خرید و فروش برده یه چیز متداولی بوده. سر این ماجرا قیمت بازار حسابی ریخته بوده به هم و هر برده از 3 پوند تبدیل شده بود به 5 شیلینگ. خلاصه که این اتفاق از نظر امنیتی و از نظر آبروحیثیتی و بین‌المللی خیلی برای ایران افت داشته، مخصوصا که این اسرا زن بودن. عملاً داشت نشون میداد که تمامیت ارضی و قدرت نظامی و اصلا این که مملکت صاحب داشته باشه کلاً همچین چیزی وجود خارجی نداره. همه چی رو حواس مثلا بفرمایین مال خودتون وردارین ببرین. عملاً یه همچین دیدگاهی رو داشته توی اذهان بین‌المللی از ایران میساخته دیگه. به لحاظ سیاسی این خیلی بده، به لحاظ انسانی هم همینطور. حالا از اون طرف در سال 1283 حدود 250 تا 1000 دختر از قوچان به ترکمنها و ارامنه اشقاباد فروخته شدند. منطقه‌ای که تحت حکمرانی آصف‌الدوله بود. توی اون دوره مردم قوچان خیلی فقیر بودن. اون موقع حالا به خاطر قحطی و فقر و اینجور چیزا محصول کشاورزی اونقدر به اندازه کافی نداشتن که هم شکم خودشون رو سیر کنن هم خراج بپردازن. آصف‌الدوله و آدماش هم میگفتن الا و بلا به هر قیمتی ما هم خراج میخوایم هم مالیات میخوایم از اینجور حرفا. هرچی هم خانواده ها میگفتن آقا نداریم، امسال محصول نداشتیم، به فنا رفتیم، نداریم، از کجامون بیاریم، اینا میگفتن که به شخمم باید این هزینه رو پرداخت کنی. برای همین خیلی از این خانواده ها واقعا با ناچاری و با ناراحتی مجبور میشن که دخترانشون رو بفروشن. خیلی وقتا این دختر
فروشیه جوری بود که بچه جیغ و داد میکرد، حاضر نبود از مادر جدا بشه. وقتی اون بچه مثلا 2 سالش بوده، 3 سالش بوده، تو بغل مامانش خواب بوده، تا میخوابیده ورش میداشتن و میبردن میفروختنش. اونم میگم نه اینکه به همچین کاری اعتقاد داشته باشن، چاره دیگه ای نداشتن اون خانواده، چون خیلی از خانواده چندین بچه داشتن، هم باید مالیات رو میپرداختن، هم باید شکم چند نفر دیگر رو سیر میکردن. ناچارن مجبور بودن که پاره تنشون رو بفروشن و این اتفاق خیلی دردناکه. تنها راهی که بتونی یک بدهی سنگین رو پرداخت کنی همین داستان باشه. ناظم اسلامی کرمانی توی کتابش نوشته که حاکم قوچان 300 دختر مسلمان را به جای گندم به عنوان مالیات گرفت و هر دختری رو به قیمت 12 من گندم یعنی 36 کیلوگرم به ترکمان‌ها فروخته. توی بعضی از گزارش‌ها هم نوشته شده که تعداد دختران فروخته شده حداقل از 250 نفر بوده. یه سری گزارش‌ها میگه که 1000 دختر فروخته شدن. آمار دقیقی از اون دوره متاسفانه در دسترس نیست. گفتم فقر رعیت و دختر فروشی، اصلا خرید و فروش برده یک اتفاق معمول و رایج بوده، چه در ایران چه در اون خطه از آسیا و خاورمیانه. اما دارم در مورد یک دوران خاص از تاریخ ایران با شما صحبت میکنم، دورانی که از اون طرف مثال قبلی رو بدون گفتم دیگه، توی بوجنور همجور ترکمانا انگار ملک شخصشون حمله کردن و یه عالمه زن رو به عنوان اسیر گرفتن بردن. از اون طرف به خاطر جنگ هایی که بوده و به خاطر بی‌لیاقتی قاجار کنترل درست درمونی روی مرزهای کشور نبوده. از اون طرف حکمرانی هایی که داخل کشور وجود داشته خیلی به خاطر بریز و بپاش هاشون و ظلم و ستم هایی که میکردن داد ملت در اومده بوده، مردم فقیر و فقیرتر میشدن. از اون طرف هم ما از کشورهای دیگه یه سری فرهنگ ها و تفکرات جدید داشت وارد ایران میشد، مثل مطبوعات، سوادآموزی، مطالبه گری، جنبش های آزادی خواهانه. اینا باعث شدن که یه استارتی توی مخ مردم ایران، حداقل یک بخشی از مردم ایران اون زمان زده بشه. اینا برای چی دارم توضیح میدم؟ که قشنگ بدونین که به لحاظ تاریخی سیاسی اون موقع جامعه ایران چه جور جامعه‌ای بوده. برای همین فقر رعیت و دختر فروشی توی اون دوران اتفاق جدیدی نبوده، ولی وضعیت آشفته سیاسی کشور این اتفاق رو تبدیل میکنه به یک موضوع مهم. تاریخ نگارانی مثل احمد کسروی و حسن تقی‌زاده معتقدن که حکایت دختران قوچان یکی از دلایل شروع جنبش مشروطه بوده. اگر از شما بپرسن که شروع مشروطه از چی بود، به خاطر کتاب تاریخ مدرسه ممکنه بگین که فلک کردن بازاری‌های قند و شکر چون مثلا گرون کرده بودن، در صورتی که ما هیچ وقت با این جنبه از تاریخ آشنا نبودیم، با اینکه براش شواهد تاریخی وجود داره. چند نفر از شما حکایت دختران قوچان به گوشتون خورده بود؟ به جان خودم هیچ کدوم. افسانه نجم آبادی اومده توی این کتاب و با استفاده از حالا اسناد دولتی که وجود داشته، مطبوعاتی که اون زمان علیه دولت که البته نبوده، علیه نظام حاکم می نوشتن و اتفاقاتی که توی مجلس داشت رخ می داده، اولین مجلسی که توی ایران شاهدش بودیم، اومده این اطلاعات رو گردآوری کرده که بدونیم که خب حالا جامعه چجوری پیگیر وضعیت این دختران قوچان بوده. مثلا توی شبنامه ها، تو رساله ها، مثلا شعر ازش وجود داره، طنز ازش وجود داره. این واقعه تاریخی به شکل‌های مختلفی ثبت شده، ولی حداقل الان من و شما از این روایت تاریخی به ندرت به گوشمون خورده. دختران قوچان توی این نوشته ها میشن نماد ظلم و ستم ملت. اون دولت میشه کسی که داره این ظلم و ستم رو به مردم میکنه و این داستان از یک جنبه های خیلی اهمیتش بیشتر هم میشه. از چه جنبه ای؟ از این جنبه که اینا دختر بودن، یعنی باکره بودن، بعضن دختر بچه بودن، مسلمان و اکثرا شیعه و کسانی که اینها رو می‌خریدن یا به کشورشون برده می‌شدن به عنوان برده و کنیز و اینجور حرفا، یا ارمنی بودن یا سنی بودن و خب اون موقع خیلی از فقها حتی سر این قضیه رگ غیرتشون باد میکنه. ببخشید من کلمه غیرت و ناموس رو دارم اینجا استفاده میکنم، چیزی که تو فرهنگمون وجود داشته، با اینکه کلمات کثافت و چرکی هن، خودم باش کهیرم میزنه و همین قضیه باعث شد
که یه مقدار تحریک پذیری و حساسیت مردمم رو این داستان بره بالا که چی به ناموسمون دست درازی کردن. من بازم شرمنده که این عبارت رو مجبور شدم بگم. خلاصه که ماجرای دختران قوچان میشه یکی از موارد تظلم خواهی ملت علیه استبداد دولت و یکی از راه‌های آفرینش قدرت جمعی مردم. فاجعه قوچان یک لکه ننگ توی تاریخ ایرانه، یادآور ظلم و ستمه که چه وضعیت بدی مردم دوران قاجار داشتن و نشون میده که چقدر اتحاد مردم میتونه مهم باشه، چقدر میتونه قدرتمند باشه. خیلی بریده روزنامه هایی که افسانه نجم آبادی بهشون استناد میکنه رو دوست دارم. مثلا پیداش نکردم که عیناً نقل قولش رو توی متنم بیارمش، ولی توی PDF که میخوندم دقیقاً یه همچین تیکه‌ای بود که یکی از اون روزنامه‌های زنان که زنها چاپ میکردن توی ایران قشنگ یه همچین لحنی داشت که شما مردا که مثلا ادعاتون سر غیرت و مردانگی و توانمندیتون کچلمون کرده، هیچ کار به درد بخوری هم نمی‌کنیم، 50 روز مملکت رو دست ما زنا بدین، ما خودمون اوضاع رو راستاریستش می‌کنیم. ببینین چقدر اون موقع ژورنالیسم و اکتیویسم و نمیدونم اینکه با چه قلمی با چه جسارتی اینا رو مینوشتی واقعا تحسین برانگیزه. میگم قسمت بریده روزنامه ها رو به نظرم حتما چند مرتبه بخونید. برای من لذت بخش ترین بخش کتاب نقل قول هایی بود که از روزنامه ها و مطبوعات اون دوره میشد و خیلی جالبه. معمولا طرفدارای پهلوی وقتی که میخوان به مردم ایران در اون دوره اشاره کنن میگن ایرانی‌ها بی سواد شپشوی خر بهمق فلان بهمان بودن، ولی نمیان بگن که ببخشید معذرت میخوایم، اوکی یه عده وضعشون خوب نبوده، سواد نداشتن، بهداشتشون پایین بوده، ولی ما همچین رسانه‌هایی داشتیم، همچین روزنامه نگارایی داشتیم، همچین مطبوعاتی داشتیم، همچین قلم‌های رسایی داشتیم، چیزایی که رضا شاه همه رو زد با بولدوزر صاف کرد. ولی خب اونا به نفعشونه که شما این بخش از واقعیت تاریخی ایران رو ندون و این دردناکه. حالا من به اندازه کافی از قسمت مفید و نیمه پر دیوان براتون تعریف کردم. بیاین بریم سر وقت قسمت سم داستان. این ماجرای زنان باغشانلو ببخشید و گفتم سرنوشت زنان بجنورد و دختران قوچان باعث یک همبستگی ملی و تظلم خواهی مردم شده بود. حالا بریم ببینیم که سرانجام اینا چی شد، آخر عاقبتشون چی شد. از سرنوشت دختران قوچان کوچکترین اطلاعاتی در دست نیست و از یه حدی بیشتر برای نجات و بازگردانی این دختران تلاش نشد. این بده. بنابراین این اتفاق تاریخی فقط از اونجایی حائز اهمیته که یک اتحاد و مطالبه‌گری کم نظیر توی جامعه ایران به وجود میاره. این خواسته و فهم به وجود اومد که بین نهادها و وزارتخونه‌ها باید تفکیک قوا به وجود بیاد. خیلی گفتم قسمت ارجاع‌دهی به روزنامه‌ها و مطبوعات خیلی جالبه. توی این روزنامه‌ها متن کامل حرف‌هایی که توی مجلس زده میشه رو مینوشتن و مثلا میگفتن خب چرا فلانی نرفتی این کارو بکنی، خب این که کار مجلس است، کار حاکمه. بعد مثلا میگفتن خب تو چرا انجام ندادی، خب این که جزء وظایف من نبوده. قشنگ ریز اون صحبت‌ها رو برای شما مینویسن. بعد متوجه میشین که تو همون بحث هایی که توی مجلس توی ایران داشته انجام میشده، خود اون نماینده های اولیه توی مجلس به این نتیجه میرسن که خب ما همه کارا رو نمیتونیم بکنیم، باید تفکیک قوا وجود داشته باشه، باید یک قوه مستقلی وجود داشته باشه که به جرایم مثلا آصف الدوله و اون یکی افخم چی بود به اینا رسیدگی بکنه. و این خیلی جالبه. ما در جهان فعلیمون داریم یه عده واقعا بر طبل سلطنت میکوبیم، بر طبل این که اصلا دموکراسی به چه دردی میخوره میکوبیم. و اون زمان 100 و اندی سال پیش مردم ایران که حتی میگم خیلی هاشون سواد خوندن نوشتنش هم به زور بود، فهم و عقلش اون موقع داشتن که ما به تفکیک قوا احتیاج داریم. ما باید یقه حاکم رو بگیریم که این چه وضعشه. باید در برابر رعیت مسئولیت پذیر و پاسخگو باشه. ما مردممون اون موقع این بود، بعد یه عده الان دارن اینو تشویق میکنن. من به کی بگم دردمو؟
توی اون جریانات و دعواهای توی مجلس و این که حالا آصف و دوله و اینام تو اون دادگاه ها میپیچونن و قصر در میرن و این حرفا، میفهمن که در برابر قانون همه برابر نیستن و یه عده برابرترن و اونجا بود که میان و به یه سری باگ‌های مشروطه پی میبرن، داشتن تلاش میکنن که این باگ‌ها برطرف بشه که متاسفانه به لحاظ تاریخی چنین فرصتی به مجلس مشروطه داده نشد. طنز داستان اینجاست کسی که خودش باعث نابودی مشروطیت توی ایران شده، طرفداراش الان دارن لقب ما مشروطه خواهیم رو خودشون میذارن. عقل تو سرتون هست؟ البته اتفاقی که میفته اینه که گفتم اون زنانی که ترکمان‌ها اسیر گرفته بودن، یه بخشی از این زنها برمیگردن به ایران که البته تلاش دولت ایران هم نبوده. خیلی وقتا خانواده هاشون پول جمع میکردن، مردم پول جمع میکردن، میرفتن و خانوما بازخرید میکردن که حداقل برگرده بیا سر خونه زندگیش با همسرش این حرفا. ولی با دختران قوچان این اتفاق انجام نگرفت. چرا؟ چون ببخشید بازم گلاب بروتون، من عذرخواهی میکنم که این حرف رو میزنم، مفاهیم کثافتیه ولی چاره ای ندارم. این دختران موقع فروش باکره و دختر بودن. حالا که قراره که برشون گردونیم، کی میدونه تو این مدت چه اتفاقی بر اونها افتاده؟ کدوم پدری دیگه دخترش رو توی این موقعیت گردن میگیره؟ کدوم جامعه ای اون دختر و زن فروخته شده رو پس فردا گردن میگیره و میگه آره حالا درسته ما فروخته بودیم، هر اتفاقی هم که افتاده به رو خودمون نمیاریم؟ این اتفاق شدنی نبوده تو بافت فرهنگی کثافت اون موقع. در نتیجه یک بازه زمانی داد مردم در میاد، ولی به هر حال دختران قوچان کسی خواهانشون نبوده، کسی منتظرشون نبوده، خیلی هم رغبتی نداشتن که مایه ننگ و خجالت رو به کشور بازگردونن. من باز هم عذرخواهی میکنم که چنین کثافتی رو به زبون آوردم، ولی چاره ای نبود. عیناً کلمات و حرفایی که هم توی کتاب ذکر شده، هم توی منابع تاریخی ذکر شده و توی فرهنگ بد مزخرفمون هست. نمیتونستم این رو سانسورش بکنم. برای همینه که گفتم میخوام یک ویدئوی مجزا در مورد افسانه بکارت بسازم و بگم که این افسانه چقدر باعث نابودی زندگی‌های زیادی در طول تاریخ بشریت و مشخصاً در ایران شده. این یکی از اون دستاوردهای کثیفشه. اصلا خیلی عصبی میکنه این موضوع. ولی این موقعیت برای زنای بوجنوردی وجود نداشته دیگه. وقتی که شما زن هستی، بکارتتو قبلا به یه مردی فروختی، همسرته و همسر مالک توه، تو ما یملک شوهرت هستی، در نتیجه تو حق مردی، تو سهم مردی. خب این که حق شدول آقایی بالاخره زیر پا گذاشته نشه رو، خب اینا تلاش میکنن که برگرده سر خونه زندگیش، که بچه هاش رو بزرگ کنه، که به همسرش یا همون صاحبش همچنان خدمت رسانی رو بکنه. ولی خب اون دخترای قوچان خواهان نداشتن متاسفانه. کلا توی اون دوره زمانی بکارت نشون دهنده پایگاه و قدرت اجتماعی او خانواده بوده. اون سنت دستمال خونی و این کثافت‌ها رو به اندازه کافی در جریانش هستیم که اینا رو میذارن واسه همون ویدیو. در خلاصه تو اون بافت فرهنگی، تو اون ساختار فکری، بکارت زن فقط مال شوهرشه و اگر این بکارت رفته پس یعنی اون مرد مالک اون زنه. وقتی که یکی مثل آیسان یا یکی مثل تتلو یا یکی مثل همین موجودات نر آلفایی میان و بالای منبر و میگن آره زن ایرانی فلانه، چرا رفته مثلا با یه مرد خارجی فلان کرده، بیسار کرده، اینا این تفکرشون از سمی ریشه میگیره که قرنها قدمت داره، از یک افسانه ریشه میگیره که هیچ بیس واقعی نداره، از یک جایگاه قدرتی ریشه میگیره که من مرد هر گوهی که بخورم هیچ ایرادی نداره، ولی خب اون زن یک کالاییه که باید دست نخورده دلیور بشه.
بحث بکارت رو میذارم برای اون یکی ویدیو. خلاصه که این بود ماجرای تلخ و ناراحت کننده حکایت دختران قوچان، کتاب بسیار درخشان از افسانه نجم آبادی که میگم متاسفانه این کتاب سالهاست تجدید چاپ نشده. اگر تونستین بخرین دمتون گرم، ولی اگر نتونستین من پی دی افش رو توی کانال تلگرامم میذارم. کلا تو اینترنت راحت میتونین این کتاب رو دانلود کنین و بخونید و به دوستانتون پیشنهاد بدید که بخونن. این ویدیو رو بهشون نشون بدین که ببینن اوکی درسته که ما توی تاریخ و فرهنگمون لکه‌های ننگ کم نداریم، اما نکات مثبتی هم داشتیم. این پروپاگاندای حاکم امروزه به نفعشه که ما اون نقاط قوت تاریخ خودمون رو نشناسیم و این بده. بیایم و آگاهی تاریخی خودمون رو در مورد این بازه زمانی ببریم بالا. من خودم در مورد این بازه زمانی خیلی اطلاعاتم کم بود و به خاطر این کتاب انقدر کنجکاو شدم که دوست دارم در مورد انجمن‌های زنان، مطبوعات زنان و جنبش زنان که استارتش مشروطه خورد رو بیشتر در موردش برم بخونم و بدونم. ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. حتما چنلم رو دنبال کنین. ویدیوی بعدی در مورد افسانه پرده بکارت خواهد بود. با لایک، کامنت و سابسکرایب میتونین از چنلم حمایت کنین. وقتی که شما برای من کامنت میذارین و ویدیو رو لایک میکنین، یوتیوب ویدیوهای منو به افراد بیشتری نشون میده، چنل رشد پیدا میکنه و من بیشتر انگیزه میگیرم که بیشتر براتون تولید محتوا کنم. اگرم از سبک کارم، بیانم، ویدیوهایی که میسازم خوشتون میاد، یه دونیشن لینک توی دیسکریپشن گذاشتم، چه از داخل ایران و چه از خارج ایران. هر کی هر چقدر کرمشه میتونه به من حمایت مالی برسونه. حمایت های شما کمک میکنه که من با خیال راحت تر و با آسودگی خاطر بیشتر وقت بذارم برای کتاب خوندن و تولید محتوا. ممنون که با من همراه بودید. پلیلیست زنان، جنسیت و مطالعات زنان رو فراموش نکنین از چنلم ببینین. ویدیوهای آموزنده خوبی اونجا براتون گذاشتم. روز خوبی داشته باشید.